رهبر جمهوری اسلامی ایران در نماز جمعه گذشته برای که صحبت کرد؟ اکثریت مردم یا طرفدارانش؟ سلام. از نظرات ابراز شده در رسانه‌ها اینطور برمی‌آید که صحبت‌های جمعه گذشته رهبر جمهوری اسلامی ایران برای بسیاری از ایرانیان همانی بود که انتظار داشتند. حمله به دشمن و دلغک دروغ خواندن رئیس جمهوری آمریکا، تاکید بر اقتدار کشور و ستایش زائد الوصف از قاسم سلیمانی، حمله به مردمی که در اعتراض به دروغ‌های بعد از سرنگونی هواپیمای مسافری به خیابان ریخته بودند و تسلیت مختصری هم به بازماندگان سرنشینان هواپیمای ساقط شده به دست سپاه و البته تمجید از مادر یکی از کشته شدگان که پشتیبانی‌اش را از نظام به او اعلام کرده بود. با این حال دی هم بودند که انتظار داشتند آقای خامنه‌ای حرفای دیگری بزند، شاید در دلجویی از مردمی که غمگین بودند و خشمگین بودند از دروغ‌هایی که به آنها گفته شده بود. منتقدان آقای خامنه‌ای میگویند او از ابتدا قصد صحبت کردن برای عامه مردم نداشت و آمده بود تا برای طرفدارانش صحبت کند. اگر اینطور بود، رابطه او و حکومت زیر رهبری او با مردم ایران از این به بعد به چه صورت خواهد بود؟ سوالی برای سه مهمان برنامه. کامیلیا انتخابی فر، سردبیر روزنامه ایندیپندنت فارسی از دبی، مجتبی واحدی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل سیاسی ایران از واشنگتن، و اینجا با من فرخ نگهدار، فعال سیاسی اصلاح طلب. خیلی خوش آمدید به برنامه. آقای نگهدار، شما در واکنش به سخنرانی آقای خامنه‌ای توییت کرده بودی که او فقط اونهایی رو دید که پای منبرش اومده بودن نشسته بودن و مرد همه ایران رو ندید و بعد اظهار تأسف کرده بودید از این بابت. شما انتظار داشتید که آقای خامنه‌ای چه بگه دقیقا؟ پیشبینی من متحقق شد. روحیاتی که آقای خامنه‌ای در دوره‌های اخیر از خودشون نشون دادند و مجموعه تبلیغاتی که جمهوری اسلامی ایران در این دوره‌های اخیر عرضه کرده، چیزی جز این واکنش انتظار، حداقل من انتظار نداشتم که اتفاق بیفته و این تأسف هم مربوط به اون مقطع نیست، مربوط به این دوره‌های اخیره که هرچه که پیش آمدیم این به عشق رهبر آمده، این همه لشکر آمده و ما اینیم و میتونیم از پس بقیه بر بیاییم. این پیام در سخن آقای خامنه‌ای پررنگ‌تر شده و باید گفت و باز هم گفت که این راه که تو میروی به ترکستان است، به کعبه آمال آرزوهای مردم ایران نیست و قصد من این نبود از اون توییت که حالا انتظار دیگری داشتم. ولی مسیری که ایران انتظار دیگری از آقای خامنه‌ای داشتید. البته. و الان شما دارین میگین که به هر حال این اواخر یا اینطوری بوده، ولی اصولا شما مواردی سراغ دارید که در مواقعی که بخش زیادی از مردم ناراضی و معترض بودند آقای خامنه‌ای بیاد وسط و جانب مردم رو بگیره و حتی تلاش کنه که اوضاع رو آروم بکنه؟ البته یک فاکت بسیار مهم وجود داره و اون مقطعی است که بعد از تظاهرات سال 88 تا 89 و اون غم و درد و اعتراض و ناراحتی که به اون شدت در جامعه ما وجود داشت، در نهایت در سال 91 آقای خامنه‌ای بیرون آمد و از حق و ناس صحبت کرد، از نرمش قهرمانانه در برابر ایالات متحده آمریکا صحبت کرد و ما به برجام رسیدیم و اونجا روحیات مردم و ارزیابی من از روند سیاسی البته متفاوت بود. کاش همون روند ادامه پیدا میکرد. من نمیتونم تمام تقصیرها رو در این مقطع که چرخشی به وجود آمد، البته بر عهده جمهوری اسلامی ایران میذارم. در امریکا اتفاقاتی افتاد که کار رو به این سمت سوق داد،
اما انتظارم این بود که آقای خامنه‌ای در برابر اون واکنشی که در ایالات متحده آمریکا اتفاق میفته، واکنشی که جلب همه اقشار اجتماعی به طرف اتحاد، همبستگی، همدلی باشر از خودش نشون بده. و اعتراض من و تأسف من اینه که این کار رو نکرد آقای خامنه‌ای. بسیار خوب. خانم انتخابی فرد، شما در گزارشی در نشریتون اندیپندنت فارسی نوشتید که شاید این سخنرانی که از مهمترین و متفاوتترین خطابه‌های آقای خامنه‌ای در دهه اخیر باشه و دلیلتون اینه که هیچ گروهی مخالف و موافق داخلی رو بر علیه یکدیگه تحریک نکرد و ایران و نه اسلام نقطه عطف گفته‌های او بود. چرا همچین استنباطی شما از صحبت آقای خامنه‌ای دارید؟ بله، به این دلیل واضحه که آقای خامنه‌ای هر بار که سخنرانی داشتن یا هر بار که در سالهای گذشته در مقطعی خواستن در مورد موضوعی به خصوصی صحبت بکنن، مثل وقایع مربوط به پس از انتخابات سال 88، گفته های ایشون تهاجمی بود و باعث شده بود که درگیری و خشونت سطحش در جامعه بالا بره. برخلاف تمام پیشبینی هایی که شده بود که آقای خامنه‌ای سخنرانی خواهد کرد که تکلیف مخالفین، افرادی که آبان ماه به خیابان آمده بودند، معترضین روزهای اخیر رو مشخص بکنه، در این سخنرانی از ایشون نرمشی رو دیدیم، از ایشون سخنانی رو شنیدیم که هرگز نشنیده بودیم. بارها اسم ایران رو بر زبان آوردن، منافع ملی، مصلحت ملی، خطر حمله دشمن، و جالبتر از اون سعی کردن که بین سپاه پاسداران و مردم که واقعا داریم میبینیم اختلاف بزرگی پیدا شده، تنفر عمومی از سپاه پاسداران زیاد شده، ایشون سعی کردن که سپاه رو عامل امنیت کشور بدونن و از اختلاف بیشتر بین مردم و سپاه جلوگیری بکنن. حالا مدافعی نیستم که تونستن جلوگیری بکنن یا نکنن، اما سعی کردن نقش رو برای سپاه تعیین بکنن، بررسی بکنن و به مردم نشون بدن که حتی موجه بکنه حضور ایران در غزه و یا در لبنان رو. گفتن حضور سپاه پاسداران در جاهای دیگه شعار غزه و لبنان رو شنیدن، اما حضورشون به خاطر امنیت ملی بوده. و دیدیم که حتی به کشورهای همسایه حمله نکردن. جالبترین نکته در این سخنرانی 14 دقیقه خطبه به زبان عربی بود و در این خطبه برخلاف تمامی سخنرانی‌های پیشین به کشورهای همسایه حمله نکردن، نه کشور همساره ای رو دروغگو خواندن، نه مزدور خواندن، نه تهدید کردن. خانم، انتظار شاید این بود که با توجه به اتفاقاتی که اخیراً افتاده، مسئله تظاهراتی که در آبان ماه زیادی کشته شدند و هنوز که هنوزه آماری داده نشده و جوابگویی نبود از طرف حکومت جمهوری اسلامی ایران، هواپیمایی ساقط شد، 176 نفر کشته شدند و همین اتفاقات افتاد، شاید انتظار این بود که راجع به این مسائل بیشتر صحبت کنه، دلجویی بکنه. خب این کارو نکردن. شما تاکید روی مسئله اینکه سپاه به هر حال باعث امنیت کشوری و غیره بارها و بارها در گذشته هم شده، ولی همون مردم علیه همون سپاه و دیگران شعار دادن در خیابون ها. بحث اینه که این صحبت آقای خامنه ای چه تأثیر اون وقت میتونه روی جامعه داشته باشه یا داشته احیانا تا به حال؟ بله، به نظر من اصلا به مسئله آبان ماه اشاره نکردن، چون کشته شدن تعداد زیادی از شهروندان، اونطور که رویترز گفته بود 1500 نفر، باعث مناقشه بیشتر میشد. نظام هیچ گونه دلیلی نداشت که بخواد از خودش دفاع بکنه. آقای خامنه ای حرفی برای گفتن نداشت برای قتل عام مردم در آبان ماه گذشته. به همین خاطر سعی کرد که اصلا به اون موضوع اشاره نکنه تا مناقشه و درگیری در سطح جامعه بیشتر نشه. به همین دلیل عرض میکنم که این سخنرانی متفاوت بود. اما در مورد سپاه هم، سپاه دیدیم که الان مسئله اسلام رو زیاد مطرح نکردن. ایران خیلی مهم بود و مسئله امنیت و تهدیداتی که ایران رو در دوروبر ایران هست. ما مطمئنا، من مثل بقیه ایرانی ها، عرق ملی مردم خیلی قوی هست و وقتی احساس میکنن که تهدیدی برای کشور ایجاد شده از طرف دشمن، مردم دچار یک همبستگی ملی عمومی میشن. تهدید آقای خامنه‌ای به نظر من بیشتر برای احساس ایجاد کردن اون احساس در بین مردم بود. بسیار خب. آقای واحدی، یک چیز در اکثر تفسیر و تحلیل های متنوعی که از سخنرانی آقای خامنه‌ای شده مشترک بود و این که ظاهرا طرف صحبت آقای خامنه‌ای بیشتر هواداری خودش بودن تا
مردم ایران. فکر میکنین اگر این درسته، چرا آقای خامنه‌ای در حال حاضر تاکید روی این داره که طرفدارانش رو نگه داره به جای این که تلاش بکنه برای جلب نظر اکثریت مردم ایران؟ سلام به بینندگان برنامه، به شما و مهمانان برنامه. ببینید دلیلش کاملا مشخص. آقای خامنه‌ای دیگه هم از افزایش طرفداران یا حتی حفظ طرفداران موجود ناامیده و هم از اقناع بین‌المللی یا اصلاح روابط جمهوری اسلامی با سایر کشورها، به همین جهت قانع شده به حفظ نیروهای کاهنده خودش، یعنی حفظ روحیه اونها رو بر هر چیزی ترجیح میده. رفتار حکومت، دستاوردهای حکومت و افتضاحات در کشور حکومت، چه به لحاظ اقتصادی چه به لحاظ سیاسی، شرایط ایجاد کرده که روز به روز حتی کسانی که خیلی انگیزه سیاسی ندارن دارن به سن و سطح مخالفان جمهوری اسلامی و مخالفان رهبر جمهوری اسلامی میگردن. به همین جهت آقای خامنه‌ای تلاشش داره متمرکز میکنه برای اینکه هم نیروهای خودش رو حفظ بکنه، اگرچه خودش هم میتونه روز کاهش پیدا بکنه. این روند هم یک روند دو طرفه شده، به عبارت حالا ایشون یک یارانی داره، یعنی همونطوری که ایشون میاد از این حرفا میزنه یارانش هم میخوان بهش روحیه بدن. فرمانده کل سپاه میاد دیگه 50 میلیون نفر در تجهیزات سلیمانی شرکت کردن، یکی آقا میاد دیگه که من 3 میلیون دلار میدم کسی که ترامپ بکشه، کسی حرف میزنه که نمایندش یکی از مهمترین شهرهای کشوره. این در واقع آقای دیگه هیچش به اقناع داخلی یا اصلاح خارجی نمیکنه. این هم که ما بگیم آقای خامنه‌ای در گذشته به نوعی فریب کاری یا همون کاری که در سال 78 کرد، یک کس که به من به درد اومده از کشتار و حمله به کودانش با همون کاری که در سال 88 کرد با گریه سر کرد من رو قانع کنه. امروز به این نچرسته که اون فریب کاری هم دیگه جواب نمیده و فقط باید روحیه بده به نیروهاش و روحیه بگیر ازشون. این نوع کاری هم که کردن در واقع حالا یک نمازجمعه پرسرسره درست کردن. من اصلا قبول ندارم که اکثریت همون چیزی رسیدن که توقع داشتن. من نمیگم قراردادهای خامنه‌ای هر کی خواست بزن، اما توقع این بود که یک حرف جدیدی بزنه. آقای خامنه‌ای در همین سخنرانی حتی تلاش نکرد که فضا رو آرام کنه. اگر حتی از سقوط هواپیما اظهار تاسف کرد، اشاره کرد به اینکه این کار باعث شد تون عظمت تشییع جنازه آقای سلیمانی تحت شعاع قرار بگیره، عظمت حمله به تپه‌ها که پایگاه عین‌الاسد تحت شعاع قرار بگیره. یعنی باز هم نگرانی آقای خامنه‌ای از اینکه اون قدرت نمایی که میخواد کنه، باز هم عرض می‌کنم، برای حفظ نیروهای داخلی و نوعی تهدید خارجی. یه عبارت جدید هم ایشون درست کرد که البته تازگی نداره. آقای خامنه‌ای مدتی به واژه‌سازی یا تغییر مفاهیم رو آورده، مفهوم مستضعف رو تغییر داد به مفهومی که خودش رو بکنه رهبر منتقمان و خواهان جهانی. الان هم یک سپاه پاسداران بدون مرز درست کرد که در واقع تعریف جدیدی از همون عمق استراتژیک، در حالی که همون عمق استراتژیک قبلیش هم روز به روز داره کاهش پیدا میکنه. نتیجهش رو داریم در لبنان و عراق میبینیم. به گمانم آقای خامنه‌ای هم نیاز به روحیه داره هم به روحیه دادن، و این سخنرانی فقط مظهری از روحیه دادن و روحیه گرفتن. بسیار خوب، خیلی متشکرم. خیلی عذر میخوام به خاطر کیفیت صدا از طرف آقای واحدی، امیدوارم در طی برنامه بهتر بشه. آقای نگهدار، خب حالا بخش زیادی از ایرانی‌ها همچنان ناراضی باقی موندن، خیلی‌هاشون خشمگینن و در وضعیت بد معیشتی زندگی میکنن. رهبر جمهوری اسلامی هم تلاشی نکرد اونطور که شنیدیم و استنباط اغلب مردم اینه برای اینکه یه مقداری این وضع از این وخامت وضعیت کم بکنه، حداقل با صحبتاش. شما فکر میکنین از این به بعد شاهد چه نوع رابطه ای بین مردم و اکثریت مردم و بین آقای خامنه‌ای و اکثریت مردم خواهیم بود؟ و ما دیدیم که در اعتراضات اخیر خیلی بیشتر و سریع‌تر از گذشته شعارها علیه شخص آقای خامنه‌ای بود و اغلبشون هم خواستشون این بود که ایشون برکنار بشن. قبل از صحبت شما در یک مورد یک نکته رو در رابطه صحبت خانم کاملیا فرد بگم که ایشون کاملیا انتخابی فرد معذرت میخوام بگم که ایشون یک نوع واکنش مثبت در سخنان آقای خامنه‌ای استنباط کردن. اگر به دقت در سخنان آقای ترامپ بعد از حمله به موشک ها، حمله موشکی ایران توجه کنیم،
میبینیم که در تون آقای ترامپ هم همچین احتیاطی و عدم تعرضی رو ما مشاهده میکنیم. از این زاویه سخن آقای خانم انتخابی فرد کاملا درسته. در تون آقای خامنه ای هم راه‌ها بسته نشد برای اینکه اگر طرف مقابل واکنش مساعدی نشون داد ما هم حالا اون راه‌ها را نبسته باشیم. اما در مورد سوالی که شما می‌فرمایید، ما در آینده خیلی پاسخ شما، پاسخ من به شما ارتباط داره با اون تذکری که در رابطه با صحبت خانم انتخابی فرد دادم. اگر من ببینم که در ایران و در ایالات متحده آمریکا عزمی برای تغییر آنچه که در 40 ساله اخیر رخ داده بین دو کشور اتفاق میفته، من انتظار تغییر رفتار از جانب آقای خامنه‌ای رو هم مجددا خواهم داشت و سخنان تازه‌ای هم در اون باب، در اون فضا و اون زمان خواهیم شنید. اما اگر چنانچه اون چه که تندروها در هر دو کشور و حتی کشور سوم رو اضافه میکنم اسرائیل دست بالا رو پیدا بکنند و اون نگرانی هایی که دیروز هم داشتم، خبرهای منتشر شد که روند داره به سمت بحران بیشتر سوق داده میشه، اونها تحقق پیدا بکنه، من فکر میکنم واکنش ایران هم، واکنش حاکمیت جمهوری اسلامی ایران هم رو به ندیدن واقعیات بیشتر در پایین و جدایی بیشتر از مردم باشه. امیدوارم که این اتفاق نیفته. خانم انتخابی فرد، شما البته در همون مقالتون اشاره هم این مقایسه هم کرده بودید که آقای نگهدارش اشاره کردن بین صحبت‌های آقای ترامپ و آقای خامنه‌ای، ولی حالا این صحبت یه مطلب دیگه هم که شما نوشتین اینه که تا زمانی که آقای ترامپ اونجاست و آقای خامنه‌ای رهبره، هیچ ارتباطی بین امریکا، هیچ مذاکره‌ای هم صورت نخواهد گرفت. این پیشبینی شماست. اگر اینطوره، اون وقت جواب شما به این سوال من که رابطه بین اکثریت مردم و رهبری جمهوری اسلامی و حاکمیت جمهوری اسلامی از این به بعد چه خواهد شد، جوابتون چیه؟ رابطه بین مردم با حاکمیت، یا باید بگیم آقای خامنه‌ای، مشخصه. نارضایتی ها رو دیدیم، شما اشاره کردید به پاره کردن عکس آقای خامنه‌ای یا شعارهایی که بعضی دیگشون داده بودن. اما ایران در یه وضعیت بسیار کلیدی و بحرانی قرار داره. الان 20 کشور در خلیج فارس نیروهای خودشون رو برای ایجاد امنیت و حفاظت از کشتی‌های نفتی آوردن. ایران در شرایطی هستش که احتمال اینکه وارد جنگ با هر کشور دیگه بشه یا یک تصادفی در خلیج فارس با ناوهای جنگی کشورهایی که برای حمایت از نفتکش‌های خودشون اومدن ایجاد بشه خیلی زیاده. اون چیزی که آقای خامنه‌ای به صراحت در مورد رابطه با آمریکا گفتن یک جمله بود. گفتن که ما مذاکره می‌کنیم با آمریکا، نه، اما معنویت و غرور خودمون رو نگه می‌داریم. اونم به این خاطر نیست که نخوان با آمریکا مذاکره بکنن، به این دلیل که کشته شدن قاسم سلیمانی برای شخص آقای خامنه‌ای بسیار تکان دهنده بوده. به همون دلیل من این پیشبینی رو کردم که تا زمانی که آقای خامنه‌ای هستن و آقای ترامپ در کاخ سفید، ایران و آمریکا مذاکره نخواهند کرد. خب حالا ممکن است رئیس جمهوری دیگری در آمریکا سر کار بیاد که شرایط تغییر بکنه. اما اگر آقای ترامپ در انتخابات برنده بعدی باشه، من بعید می‌دونم که اگر آقای خامنه‌ای هم همچنان در قید حیات باشن این اتفاق بیفته. اما یه نکته دیگه هم اینجا بود. و آقای خامنه‌ای در این سخنرانی اطمینان خاطر دادن به کشورهای همسایه که ایران به دنبال ایجاد تنش، درگیری و جنگ نیست. این نکته مهمی هست. کشورهای همسایه در روزهایی که ایران حمله موشکی کرده بود به عراق واقعا در بهت و شوک و وحشت بودند. در هفته گذشته عراق به شورای امنیت سازمان ملل شکایت کرد به خاطر نقض حاکمیت ملی و حملات موشکی ایران به پایگاه هوایی آمریکا. دیدیم که روز گذشته سخنگوی وزارت خارجه ایران برگشت گفت که ما به عراق اطلاع داده بودیم که می‌خوایم حملات موشکی رو بکنیم.
مفهوم اینش هست که ایران دیگه امنیت کشورهای منطقه‌ای رو که به آمریکا اجازه بدن از خاک اونها حملاتی به مستقیم یا غیر مستقیم متوجه جمهوری اسلامی بشه رو تاب نخواهد آورد. این نکته خیلی مهم بود. در سخنرانیمون آرامش به این دلیل وجود داشت که از استرابی که در منطقه ایجاد شده بود کم بکنن. بعد از اون هم که معذرت میخوام آقای ظریف گفتن که آمادگی دارن با عربستان سعودی مذاکره داشته باشن. سیاست تنگ‌صدایی رو برای آرام کردن اجتماع پیش میبرن، اما نگفته با ایالات متحده رو در وضعیت فعلی. بسیار خب، آقای وادی نظر شما در این زمینه چیه؟ در واقع سوال اصلی من که رابطه یه حاکمیت و رهبری جمهوری اسلامی با مردمش از این به بعد، بعد از این سخنرانی و بعد از این اتفاقات اخیر به نظر شما چه جور خواهد بود؟ ببینید، پیش فرض سوال شما اینه که دغدغه مردم برای آقای خامنه‌ای مهمه. نه خیر، اینطور نیست. آقای خامنه‌ای حتی علنی میگه، ایشون میگه که ایستادگی ما در برابر آمریکا برای مردم ما جذابه. یعنی ایشون دلبری از دنیا رو به قول خودش به رفاه مردم ایران ترجیح میده. چند وقت پیش هم گفتش که اگه ما با آمریکا مذاکره بکنیم قبحت انقلاب میشکنه. این کسی که اینطور علنی صحبت کنه نگران چه خواهد افتاد؟ این البته ترجمان یه حرفا رو در حرفای آقای ظریف میشه که ما خودمون انتخاب کردیم و راه رو بریم. ما افتخار میکنیم که خاطر غزه و لبنان و فلسطین و یمن و یه تحت فشار باشیم. آقای روحانی هم حتی بعض از اصلاح طلبان برای خوشایند رفت گفتمان از فعلا همون که سطح اول عرایز هم بودن به جای اینکه اقدام به مردم باشه حفظ بخش خاصی از حکومت بخش بعضی از قسمت های حکومت حال ارضاء آقای حکومتی شما میتونید ازش توقع داشته باشید که نگران رابطه است با مردم باشه که واقعا مصلحت مردم براش مهم باشه. این که ما فکر کنیم که مثلا آقای خامنه‌ای الان خیلی نگرانه که مردم تحت فشارن، نه. اما اینکه حالا با ترامپ مذاکره میکنه یا نه، آقای خامنه‌ای رفتارش با دولت قبلی هم خیلی بهتر نبود. مگه یادمون رفت که گفتش که آقای اوباما دستکش مخملی روی دست چدنی کرده؟ یعنی برای آقای خامنه‌ای همین نکته‌ای که برای دنیا جذاب باشه و ابهت انقلابش حفظ بکنه از رفاه مردم، از احساس آرامش مردم می‌کنه. اینم که فکر کنیم اگر سخنرانی آقای خامنه‌ای آرامش بخش باشه کشور دیگه هم باور می‌کنه، این هم نیست. یعنی چون صرف اینکه آقای خامنه‌ای در سخنرانیش مثلا تحریک نکرد حالا کشور دیگه شرایطش راحت بشه، نه خیر. اولا ایشون در همین سخنرانی هم تهدید کرد وقتی میگه که سپاه قدس روی بدون مرزه، در واقع داره به همه میگه که آقا ما هر جای اگر اقتضا کنه و اگه زورمون برسه اگر بتونیم ضربه خواهیم زد. و ثانیا چون در رفتارش در این تجلیلی که از رفتار قاسم سلیمانی میکنه در بزرگ نمایی حادثه حمله به انقلاب اسد نشون میده که براش عرض میکنم حفظ نیروهای تندروی خودش در داخل و عوامل جنگ نیابتی در خارج از کشور خیلی مهمتر از اینه که حالا در داخل کشور ما امنیت داریم یا نه، رفاه داریم یا نه، تحریم اقتصادی چه بر سر مردم کرده. من اصلا پیش فرض شما رو یه مقداری زیر سوال میدونم. بسیار خوب، خیلی متشکرم. حالا به نظر میرسه که اگه لطف کنید لطفا ما 3 دقیقه بیشتر فرصت نداریم، هر کدوم 1 دقیقه به من جواب بدین به این سوال آخرم. و به نظر میرسه که به هر حال یکی از راه‌های رفع بحران در حاکمیت یک دست کردن خود حاکمیت و از حالا ما نمونه هاش رو در تلاش های شورای نگهبان برای رد صلاحیت های گسترده داریم میبینیم. اینا شما فکر میکنین تو این زمینه احیانا حاکمیت میتونه در اونجا موفق باشه که بتونه به اصطلاح حاکمیت خودش رو یک دست بکنه؟ چون الان اختلاف نظر به نظر میرسه که همه جا وجود داره و نوعی بحران در خود حاکمیت هم وجود داره. معتقدم که یکی دستی حاکمیت به میزان زیادی تحت تأثیر واکنش اقشار اجتماعی در داخل کشور هست. هر چقدر که نارضایی به تجربه تاریخی میگم این رو افزایش پیدا بکنه در دل جامعه، امکان حفظ وحدت درونی عناصر حاکم کمتر میشه. آقای خامنه‌ای و شورای نگهبان فعلا تصمیم گرفتند به دلایل به نظر من روانشناختی که گربه رو در حجله بکشند، یعنی از بیخ بزنند تمام مخالفین رو، و این حس رو دارند هنوز که گویا اگر ما مجلس یک دست داشته باشیم مشکلاتی رو که در زمینه بنزین و دیگری و مسائل دیگری که داشتیم نخواهیم داشت. این اتفاق نخواهد افتاد، مجلس یک دست به وجود نخواهد آمد به دلیل حدت نارضایی که در جامعه وجود داره. یک جمله دیگه هم بگم، انتخابات آتی به نظر من تا
اونجایی که میفهمم سردترین انتخاباتی خواهد بود که ما طی این 40 سال داشتیم. خانم انتخابی فرد، نظر شما در زمینه؟ من به نظرم هیچ فرقی نمی‌کنه چه تعدادی رد صلاحیت شدن یا چه تعدادی صلاحیتشون تصویب شده. در حکومت یک همگنی و یک همدستی ایجاد شده بین گروه تندرو، کندرو، میانه رو که این باعث شده که همه الان در یک وحدتی برای حفظ نظام با هم دیگه همکاری بکنن. حتی ثبت نام کردن برای مجلس نشان دهنده داشتن دادن اعتبار و تضمین به قانون اساسی و اصل ولایت فقیه بوده. بنابراین در اصل این اون افرادی که ثبت نام کردن برای رفتن به مجلس خودشون جزی از این نظام هستن، نمیتونیم بگیم که رد صلاحیتشون بر علیه اون علیهیست که میگیم که قرار اتفاق بیفته. حاکمیت در شرایطی هستش که احتیاج داره تمام اجزا و تمامی افراد خودش رو دور خودش جمع بکنه و همون تکیه کردن بر روی وحدت و ایران عاملی بود که آقای خامنه‌ای سعی کرد که جلب توجه مردم رو بکنه که در انتخابات شرکت بکنن. به صراحت از انتخابات گفت و به همون دلیل میتونم بگم که الان میفهمه که همه حاکمیت و گروه‌های سیاسی پشتش هستن، سعی خواهد کرد که اون افرادی رو هم که به نظام اعتقاد دارن رو در انتخابات بیاره و همون سیاهی لشکری که همیشه میبینیم براشون کفایت میکنه که در انتخابات شرکت کنه. خیلی ممنونم آقای واحدی، لطفاً خیلی سریع و کوتاه به من جواب بدید. ببینید حاکمیت الان هم در امور اصولی یک دسته، در سیاست خارجی، در سیاست نظامی، در مداخله خارجی یک دسته، اما به لحاظ ظاهری هم یک بار اتفاق افتاده. بعد از انتخابات مجلس هفتم تیتر اول کیهانی بود حاکمیت یک دست در خدمت مردم، یعنی چون احمدی نژاد رئیس جمهور بود، مجلس هفتم با پیشبینی ریاست آقای حداد عادل تشکیل شده بود، انتخاباتش برگزار شده بود و قوه قضاییه در اختیار آقای شاهرودی بود. یعنی این یک دست شدن ها قبلا اتفاق افتاده، عرض کنم به لحاظ سیاست های کلی الان هم یک دسته، اما به لحاظ ظاهری هم شده. اما وقتی اختلاف در رانت خوری به صراحت به شما میگم چیزی که بین آقایون دعوا در بعد بیشتر خواهد کرد، کمبود ورودی خزانه و دلارها و افزایش دهانهای رانتخوار است و همین اختلافات رو روز به روز بیشتر خواهد کرد. خیلی متشکرم آقای واحدی، خانم انتخابی فرد، آقای نگهدار، ممنون از همه شما و ممنون از شما که این صفحه دور را دیدید. این برنامه برای یک هفته در وبسایت بی بی سی در دسترس خواهد بود، همینطور در یوتیوب و بیشتر پلتفرم‌های سوشال میدیا هم میتونین برنامه ما رو ببینید. شب روزتون خوش.